هر کاری میکنم من نمیاد به چشت، بیا ندیم دیگه بیشتر از این کشش. دیوونه بازی یا تو پای من نذار یه خط دور این رابطه بکش. روی سادگی دلم به دلت هرچی داد، تو رو به همه آدم و ترجیح داد. اونی که واسه یه تو رو همه خط زدش، حالا فکرتم میندازه بیرون از سرش. فکر نمی کردم اونی که رو قلبم پا بذاره و بره تو بشی. یه فرصت دیگه بدم که بیای و دوباره عاشقم بشی که چی.